درود مجدد دوستان. در این جلسه میپردازیم به ادامه مبحث مارکت استراکچرمون با اضافه کردن قسمتی از فصل نقدینگی که موجب شد اون رو در این قسمت دخیل کنیم و به جرئت میتونیم بهتون بگیم که یکی از قسمت‌های مهم و ضروری در این دوره آموزشی برای ما محسوب میشه. پس با دقت به مفاهیمی که توضیح میدیم روی اون تمرکز کنید و دقت کنید و این ویدیو رو برای چند بار بازبینی کنید. همونطور که در جلسات گذشته عنوان کردیم، قیمت تمایل داره بعد از اینکه سقف‌های خودش رو BOS میکنه، این تمایل رو داره که برای اصلاح قیمت وارد موجی بشه که تونسته سقف خودش رو از پیش رو برداره و در اکثر مواقع ما میبینیم که قیمت میتونه به کف قوی ما که منشأ ما رو تشکیل داده بود با نفوذی که به زیر اون انجام میده و با بسته شدن کندل نه با بسته نشدنش به زیر اون نفوذ میکنه و قبل از اینکه کندل کلوز بده بالای اون بسته میشه و این برای ما یک برداشت نقدینگی و هانت قیمت به اصطلاح که در اینجا ما اون رو با کندل های لیکویدی سوئپت که سوئپت کردن به معنای جارو زدن هست در اینجا آشنا خواهیم کرد. خب همونطور که گفتیم قیمت تمایل داره که نقدینگی های بالای سقف ها و کف هایی رو که ایجاد میکنه، مخصوصا اگر در یک جهت و روند صعودی باشیم، نقدینگی هایی که در جهت روند در کف ها تشکیل میشه رو لیکویدی سوئپت کنه تا بتونه انرژی لازم رو و نقدینگی لازم رو برای شکست سقف بعدی خودش به همراه داشته باشه. از این رو ما نیاز داریم که با انواع کندل لیکویدی سوئپت آشنا بشیم و من مثالهای مختلفی رو از این نوع کندل برای شما بیان میکنم. اگر دوستان قیمت بتونه بیشتر از 3 پیپ پایین این سطح برای ما کلوز بده، طبق تعاریفی که تو جلسات گذشته داشتیم برای ما یک شکست محسوب میشه و این کف برای ما BOS میشه و ساختار قیمت برای ما تغییر پیدا میکنه. اما زمانی که کندل نمیتونه بیشتر از 3 پیپ به پایین این سطح نفوذ پیدا کنه و بالای اون سطح کلوز خودش رو انجام میده، اگر بتونه شادوی پایین این بدنه برای ما ایجاد کنه که این شادو حداقل نصف و یا بیشتر از بدنه خودش باشه، شرایط کندل لیکویدی سوئپت رو برای ما ایجاب کرده و ما میتونیم بگیم که این کف برای ما برداشت نقدینگی خودش رو انجام داده و قوت قلب بیشتری برای ما میشه که قیمت بخواد ادامه مسیر صعودی خودش رو در جهت ساختارش ادامه بده. ببینید دوستان، اگر با این شادو هم این لیکویدی سوئپت رو انجام بده برای ما قابل قبوله. طبق تعریفی که کردیم نیاز هستش که شادو حداقل به اندازه نصف بدنه کندل خودش باشه. آیا میتونیم این شادو رو برای در نظر گرفتن کندل لیکویدی سوئپت در نظر بگیریم؟ قطعا خیر، چون که نتونسته به اندازه نصف این بدنه باشه. اما حالا چطور؟ اما حالا میتونیم این رو در نظر بگیریم؟ بله، قطعا این شادو به اندازه نصف این بدنه هست برای ما. اما زمانی که قیمت بتونه شادوی خوبی از پایین داشته باشه و از بالا هم برای ما شادوی ایجاد کرده باشه که این شادو برابر باشه با این شادوی پایینی، ما نمیتونیم دیگه اینجا رو کندل لیکویدی سوئپت در نظر بگیریم و حتما این شادو باید کوچکتر و نصف از این شادوی پایینی خودش باشه تا ما بتونیم همچنان اون رو یک کندل لیکویدی سوئپت در نظر بگیریم. پس اگر این شادو رو نداشته باشه برای ما که کلا خیلی شرایط بهتری رو برای کندل لیکویدی سوئپت ایجاد میکنه، اما اگر
نصف و یا کوچکتر از این شادوی پایینی باشه باز هم برای ما قابل قبول خواهد بود. من انواع کندل ها رو براتون روی این چارت توضیح دادم تا بتونید به طور کامل با اونها آشنا بشید تا در آینده برای شناسایی اونها به مشکل نخورید. در ادامه میخوایم ببینیم که چه زمانی لیکویدی سویپت کردن در جهت خلاف روند قیمت برای ما حائز اهمیت میشه. ببینید دوستان، وقتی قیمت اصلاح خودش رو انجام میده و برای ما یک کف تشکیل میده که این کف برای ما هنوز یک کف قوی و یک منشأ رو به خاطر اینکه نتونسته این سقف رو بشکونه محسوب نمیشه و قیمت با رسیدن به این سطح ناکام میمونه از اینکه بتونه این سطح رو برای ما بشکنه و با تشکیل دادن این کندل لیکویدی سویپت ما این انتظار رو داریم که در خلاف جهت روند ما یک برداشت نقدینگی داشتیم، برعکس اینکه ما نقدینگی هایی که در جهت روند برامون انجام میشد خیلی حائز اهمیت بود و میتونستیم با اونها ورودهایی رو داشته باشیم که در جلسات ستاپ ورود با اونها قطعا آشنا خواهیم شد. اما زمانی که این اتفاق میفته، این کف و این منشأی که برای ما قرار بود با شکسته شدن این سقف یک کف قوی بشه، ما این انتظار رو داریم که قیمت در صورتی که در برگشت قیمت بتونه پایین این کف کلوز کنه، برای ما منشأ قیمت این کف محسوب میشه و با شکستش ما تغییر ساختار رو خواهیم داشت. یعنی کندل های بعدی بتونن با بسته شدن بیشتر از 3 پیپ زیر این سطح برای ما تغییر روند و ساختار رو ایجاد کنند و دیگه برای ما این منشأ حرکتی و این کف قوی منشأ در نظر گرفته نمیشه و با سویپت کردن، لیکویدی سویپت کردن خلاف جهت روند ما میتونیم منتظر تغییر ساختار در صورت شکست با این کف همراه باشیم. برای درک این مطلب ما با این شماتیک از قیمت همراه میشیم و در اینجا میخوایم ببینیم کدوم کف برای ما با لیکویدی سویپ شدن این سطح یک کف قوی به حساب میاد. خب همونطور که گفتیم پایین ترین جایی که قیمت برای ما از خودش به جای گذاشته رو ما به عنوان منشأ قوی و کف قوی که با شکسته شدن این سطح برای ما تشکیل میشد رو اینجا میتونیم مد نظر داشته باشیم و قیمت با شکسته شدن این کف در صورتی که بتونه لیکویدی سویپت کنه این سطح رو برای ما با شکسته شدن این کف هستش که تغییر ساختار قیمت رو ما میتونیم به همراه داشته باشیم و اینجا برای ما یک منشأ قیمتی محسوب خواهد شد. من این مثال رو براتون زدم تا با انواع شماتیک ها روی چارت بتونید دیدگاه مناسبی پیدا کنید. اما با موضوع و مبحث نقدینگی بیایید ببینیم که چه زمانی یک منشأ قوی و یک کف قوی برای ما میتونه انتقال پیدا کنه به منشأ و کف پایینتر خودش انتقال پیدا کنه. زمانی که قیمت برای ما مجدد یک BOS جدید رو ثبت کنه، برای اصلاح قیمت کامل خودش رو به روی این سطح میرسونه و در اینجا قیمت کلوز پیدا میکنه و یک سطح نقدینگی برابر رو برای ما روی این منشأ تشکیل میده و زمانی که قیمت اصلاح خودش رو به بالا انجام میده، ما در این موارد منشأ حرکت قیمتی خودمون رو به منشأ پایینی اون انتقال میدیم و با شکسته شدن این کف قوی دیگه منشأ حرکتی ما با ساختار قیمت که شکسته بشه همراه نمیشه و انتظار ما این هست به خاطر این نقدینگی هایی که اینجا ایجاد شده قیمت بخواد نقدینگی های زیر این کف رو برداشت کنه و خودش رو به این منشأ حرکتی یا حالا قسمتی از این لگ برسونه. در هر صورت برای ما
دیگه این کف قیمتی و منشأ قیمت حائز اهمیت هست تا شکسته بشه تا ما بتونیم با تغییر ساختار همراه باشیم و قیمت میتونه به این پایین نفوذ پیدا کنه و با برخورد به یک اوردر بلاک ادامه جهت روند صعودی خودش رو در بر بگیره. ببینید دوستان، وقتی قیمت برای رسیدن به این منشأ نتونه خودش رو به صورت کامل همسط روی منشأ قبلی برسونه، به این صورت اگه باشه ما اینجا نقدینگی رو در نظر نمیگیریم و یا حتی اگر بتونه پایین اون نفوذ کنه باز هم ما نمیتونیم نقدینگی در نظر بگیریم و منشأ حرکتی ما همچنان همینجا باقی خواهد موند. و همونطور که خدمتتون عرض کردیم قیمت باید یک سطح نقدینگی برابر رو روی منشأ برای ما ایجاد کنه تا ما بتونیم بگیم منشأ حرکتی ما از این کف به این کف انتقال پیدا خواهد کرد. پس دوستان فراموش نکنید اگر قیمت به این صورت برای ما یک شکستی رو انجام داد و در برگشت تونست با منشأ خودش با این کف نقدینگی برابری بسازه، ما اون منشأ و اون کف رو باید به سطح و منشأ پایینی خودش انتقال بدیم و صرفاً با شکستن این ناحیه بعد از تشکیل نقدینگی ما نمیتونیم تغییر روند رو همراه داشته باشیم و قیمت حتما باید یک سطح نقدینگی برابر رو برای ما ایجاد بکنه تا ما بتونیم از این منشأ صرف نظر کنیم و اون رو به منشأ قبلی خودش انتقال بدیم. برای مثال روی چارت اومدیم تا بتونیم برداشت نقدینگی و لیکویدی سویپت رو در جهت روند به اون بپردازیم و همچنین مروری به مباحث جلسات گذشتمون داشته باشیم برای شکست سطوح و بیوس کردن اونها. همونطور که میبینیم قیمت یک حرکت رو به پایین داشته و تونسته با این کندل ها که شرایط شکستن 3 کندل بالای اون باشه رو توی این کندل برای ما تکمیل کنه و بیوس خودش رو انجام بده و در ادامه میبینیم که یک سطح مجدد رو به پایین داریم که این سطح رو به بالا شکسته شده و برای ما آیا اینجا تونسته یک بیوس رو تکمیل کنه؟ قطعاً خیر. اگر جلسات گذشته رو به خوبی مورد بررسی قرار داده باشید میدونید که ما باید این اصلاح کندلی رو به پایین رو از لحاظ تناسب و مقیاس با این اصلاح کندلی رو به پایین با همدیگه بسنجیم و میبینیم که قیمت اینجا حدوداً 2631 پیپ برای ما اصلاح داشته و توی این مثال 1101 پیپ بوده و این مقدار نمیتونه حتی به صورت چشمی به اندازه نصف این حرکت باشه. پس برای ما اینجا بیوسی صورت نگرفته که با شکستن این کف و بیوس کردن این کف ما بتونیم تغییر ساختاری داشته باشیم و از این باب برای ما همچنان این منشأ و این کف قوی پایدار خواهد بود و قیمت مشاهده می‌کنیم که با نفوذ توسط یک کندل لیکویدی سویپت که از شادو بزرگتری نسبت به بدنه خودش برخوردار هست نقدینگی های این زیر رو هاند کرده و به سمت بالا ادامه مسیر خودش رو ادامه داده که اگر من چارت رو به قسمت جلوتر ببرم مشاهده میکنیم همونطور که توی شماتیک ها مثال زدیم قیمت تونسته با برداشت نقدینگی سقف قیمتی خودش رو بیوس کنه و در جهت روند به ادامه صعود خودش بپردازه. خب در این مثال ما میخوایم تغییر جهت روند رو خلاف جهت ساختارمون با کندل لیکویدی سویپت براتون توضیح بدیم که منشأ حرکتی قیمت ما میتونه
کدوم محدوده باشه. ببینید ما یک قیمت رو به بالا داریم و اینجا با شکسته شدن این کف ما یک BOS رو به پایین داریم و مجدد سقفی که رو به بالا برای ما تشکیل شده و این انتظار رو برای ما ایجاد میکنه که در صورتی که بتونه کندلی پایین این سطح بسته بشه برای ما اینجا یک منشأ و یک سقف قوی بشه. اما همونطور که میبینیم این کار رو نتونسته انجام بده و همچنان منشأ ما در این سقف باقی خواهد موند. اما زمانی که قیمت میتونه خلاف جهت روند کندل لیکویدی سویپت بزنه و نقدینگی های این کف رو برای ما برداره و به سمت بالا حرکت کنه، حالا اینجا برای ما حائز اهمیت میشه که قیمت این منشأ حرکتی رو برای ما تشکیل بده و با شکسته شدن این سقف ضعیف الان ما یک منشأ حرکتی داریم که قیمت تونسته اون رو تشکیل بده و برای ما اینجا منشأ حرکت صعودی قرار میگیره و دیگه نیاز نیست که قیمت خودش رو با رسوندن به بالای این سطح و شکستن اون منشأ حرکت ما رو و تغییر ساختار قیمت رو برای ما ایجاد کنه و همینجا کفایت میکنه برای ما. این هم یک مثال برای برداشت نقدینگی در خلاف جهت روند بودش. در این مثال ما یک حرکت رو به بالا و یک حرکت رو به پایین و مجدد یک حرکت رو به بالا داریم که با شکسته شدن این سقف برای ما یک BOS تشکیل میده و اینجا رو برای ما یک منشأ حرکتی میسازه و مشاهده میکنیم که قیمت در برگشت و اصلاح قیمت میتونه برای ما روی این منشأ حرکتی و این اوردر بلاک یک ورود داشته باشه که ما دوستان اینها رو توی ستاپ ورود براتون کاملا توضیح میدیم تا چطوری بتونید با این شرایط ورودهای خودتون رو انجام بدید یا اونها رو لغو کنید. بعد از اینکه قیمت به این منشأ حرکتی ما میرسه میبینیم که یک سطح نقدینگی برابر رو برای ما تشکیل میده و در صورتی که ما اینجا ورودی داشته باشیم متوجه میشیم که با اولین اصلاحی که رو به بالا انجام میده ما باید از معامله خودمون خروج پیدا کنیم و این منشأ حرکتی رو به منشأ قبلی خودش در یک سطح پایین‌تر انتقال بدیم و این انتظار رو داشته باشیم که چنانچه که قیمت این منشأ رو برای ما BOS کنه اینجا برای ما شکست ساختار و تغییر ساختار انجام نشده و صرفاً باعث برداشته شدن نقدینگی زیر این سطح و منشأی که ما اون رو انتقالش دادیم به یک سطح پایین تر که در گذشته چارت هستش ورود پیدا کرده و نقدینگی های لازم رو جمع آوری کرده برای ادامه قیمت خودش. من هر سه مثال رو براتون توی این ویدیو که به صورت شماتیک اول ویدیوها توضیح دادیم به صورت کامل مثالهاش رو عنوان کردم. امیدوارم که بتونید از این ویدیوها استفاده کافی رو ببرید و ازتون خواهش میکنیم که این ویدیو و این قسمت رو چند بار به صورت مکرر ببینید تا بتونید کامل با مفاهیم نقدینگی توی این جلسه آشنا بشید که یکی از جذابترین و مهمترین قسمت این سبک آموزشی بود که براتون تشکیل دادیم و اون رو ارائه دادیم بهتون.